کتابی که امروز میخوام به شما معرفی کنم خودم شاید حدود 20 سال پیش خوندم. به توصیه استاد ادبیات دانشگاه هم دکتر مقصودلو. امیدوارم هر جایی که هستن سالم و تندرست باشن. ایشون 3 کتاب به ما معرفی کردن. اولی کتاب شنل اثر نیکولای گوگول که یه روز زحمت کشیدن کتاب آوردن کلاس و برای ما خوندن. دومی کتاب جنگل نوشته ایپتون سینکلر و سومی کتابی هست که امروز میخوام به شما معرفی کنم. اینجا چای و کتابه و من فریده اینجا هستم تا کتاب‌هایی رو بهتون معرفی کنم که خیلی راحت و بدون هزینه میتونین از کتابخونه‌های سطح شهر امانت بگیرین و مطالعه کنین. کتابی که امروز میخوام به شما معرفی کنم اسمش هست خوشه‌های خشم یا انگورهای خشم نوشته جان اشتاینبک، یکی از تاثیرگذارترین نویسندگان آمریکایی قرن 20 و برنده جایزه نوبل ادبیات در سال 1962. زمانی که اشتاینبک جایزه نوبل ادبیات را دریافت کرد، این کتاب به طور ویژه‌ای مورد اشاره قرار گرفت و یک فیلم هم از روش در سال 1940 ساخته شد. موضوع این کتاب در مورد پایمال کردن حقوق کارگران و استثمار اونها توسط صاحبان زر و زوره. ثروتمندان که منافع خودشونو در خطر میبینن توسط کلیسا که در این مواقع همدستی عجیبی با صاحبان ثروت داره به بهانه محتوای غیر اخلاقی این کتاب رو حرام اعلام کردن و همون کارگرای از همه جا بیخبر که این کتاب به خاطر منافع اونها نوشته شده بود به رگ غیرت مذهبشون برمیخوره و خیلی هاشون بدون اینکه حتی یک صفحه از کتاب رو خونده باشن یا خیلی هاشون حتی بدون اینکه سواد خوندن و نوشتن داشته باشن به کتاب فروشی ها و کتابخونه ها حمله میکنن و کتاب ها رو به آتیش میکشن. حکایت آشنایی که ما در خیلی جاها میتونیم ببینیم. از حرام اعلام کردن کتاب‌ها و از بین بردن نویسندگانی چون فدریکو گارسیا لورکا تا نجیب محفوظ و فرج فوده و نویسندگان دیگه‌ای که خیلی هاتون میشناسید. حالا برگردیم سر داستان کتاب. در ابتدای کتاب ما با جوونی به اسم تام جاد آشنا میشیم که تازه از زندان آزاد شده و داره برمیگرده به مزرعه پدری خودش. پدر تام که توی کتاب اونو به اسم بابا توم میشناسیم یه مزرعه دار فقیر تو ایالت اوکلاهاماست که خوشسالی‌های پی در پی اونو به مرز ورشکستگی رسونده. در حقیقت تمام مزرعه دارای این منطقه به بانک بدهکارن و این بانک که صاحب زمین هاست، چون در گذشته‌های خیلی دور که هیچکی یادش نیست پدر یا پدر بزرگشون یه وام با بهره بالا از بانک گرفته و چون نتونسته اقساطش رو به موقع پرداخت بکنه بانک صاحب این زمین ها شده و حالا صاحبای اصلی زمین به عنوان اجاره‌دار روی زمین خودشون برای بانک کار میکنن. تو راه برگشت تام با جیم کیزی کشیش و واعظ منطقه‌شون روبرو میشه و مسیر رو با اون همراه میشه. کشیش ایمان خودش رو به خداوند از دست داده و از کار تو کلیسا استعفا داده. اون میگه نمیتونه مردم رو به چیزهایی دعوت کنه که دیگه خودش بهشون هیچ اعتقادی نداره. با ادامه گفتگو بین تام و کیزی ما متوجه میشیم که کیزی بسیار عاقله و دنبال یک معنای عمیق از زندگی و انسانیت هست و حتی یک صحبت فلسفی هم بین اون و تام رد و بدل میشه که بسیار جالبه. القصه تام به همراه کشیش سابق که از این به بعد اونو کیزی صدا میکنیم به مزرعه باباتون میرسن، اما میبینن که مزرعه و خونه سوت و کور و هیچ کس اونجا نیست. اونا یکم دور و بر خونه پرسه میزنن و با یکی از مزرعه دارای همسایه به اسم مولی روبرو میشن. مولی بهشون میگه که مزرعهشون توسط بانک مصادره شده و همه خانواده بار و بندیلشون رو جمع کردن و رفتن به مزرعه عمو جان. اون میگه که بانک کم کم داره همه زمین‌ها رو مصادره میکنه و مردم هم همه دارن میرن به طرف کالیفرنیا. میگن تو کالیفرنیا زندگی آسون‌تر و کارم فراوونه. میتونی بری تو مزرعه‌های اونجا پرتقال و هلو بچینی و کلی هم پول در بیاری. خلاصه تام و کیزی راه میافتن به طرف مزرعه عمو جان. اگه تا اینجای قصه خوشتون اومد دکمه لایک رو بزنین و کانال ما رو سابسکرایب کنین. به مزرعه که میرسیم ما با خانواده جاد آشنا میشیم. بابا توم، مادر، پدر بزرگ و مادر بزرگ، برادر بزرگتر نوآ، برادر کوچیکتر ال، خواهر بزرگترشون روزا شارون که با پسری به اسم کانی ازدواج کرده و الان منتظر یه بچه هستن، خواهر و برادر کوچیکترش روتی و وینفیلد. برادر کوچیکتر ال چون یک مدت شاگرد راننده بوده یه چیزهایی از ماشین سر در میاره. اون یه کامیون باری برای خانواده خریده که همگی با هم برن به کالیفرنیا.
مادر میگه قبلا پوسترهایی رو دیده که کالیفرنیا رو نشون میده. اون میگه اونجا هیچ وقت هواش سرد نمیشه و کار فراوونه. میتونیم بریم تو مزرعه هاشون انگور و هلو بچینیم و کلی هم پول در بیاریم. بعد 1-2 روز اعضای خانواده به همراه عمو جان و کیزی وسایلشون رو بار کامیون میکنن و پدر بزرگو که راضی نمیشده از زمینش جدا بشه با داروی خواب‌آور میخوابونن و سوار کامیون میکنن. راه میافتن تو جاده 66 به سمت کالیفرنیا تا خوشبخت و پولدار بشن. تو مسیر رفت اون مادر بزرگ و پدر بزرگ از دست میدن و همونجا هم دفنشون میکنن. امان از وقتی که فیلمبردار دختر آدم باشه. خب برگردیم به کتاب. یه شب وقتی خانواده جاد توی مسیر جای اتراق کرده بودن، مردی که از کالیفرنیا برمیگشت حقایقی رو در مورد کار تو کالیفرنیا میگه که براشون بسیار تعجب آوره. اون در مورد تعداد زیاد کارگرها و پایین بودن دستمزدها و همینطور استثمار کارفرماها میگه و بهشون میگه که همسر و 2 تا از بچه‌هاش رو تو کالیفرنیا در اثر سوء تغذیه و گرسنگی از دست داده. با همه این احوالات خانواده جاد تصمیم میگیرن به سفرشون به سرزمین موعود ادامه بدن. اشتاینبک در بین داستان اصلی کتاب فصلهایی رو هم به اوضاع اجتماعی و اقتصادی آمریکا در دهه 30 میلادی اختصاص داده و این به خواننده کمک میکنه تا با بحرانهای اون دهه بیشتر آشنا بشه. 2 چیز خیلی مهمی که اشتاینبک میخواد تو این کتاب بهش تاکید کنه، اولیش لزوم تشکیل سندیکاهای مستقل کارگریه و دومی اینه که میخواد به خواننده بگه همه ما انسان‌ها وقتی تو شرایط سخت فقر قرار بگیریم ممکنه دست به کارهایی بزنیم که قبل از اون حتی تصورش هم برای ما غیر ممکن بوده. نکته‌ای که باعث شده رئالیسم یا واقع گرایی در این کتاب در سطح خیلی بالایی باشه اینه که اشتاینبک برای نوشتن این کتاب شخصاً با کشاورزایی که خشکسالی مزارعشون رو نابود کرده صحبت کرده و حتی مدتی رو هم در اردوگاه کارگران مهاجر زندگی کرده و از نزدیک شاهد فقر و بدبختی اونا بوده. به جرئت میتونم بگم اگه قرار باشه 20 کتاب برتر دنیا رو به شما معرفی کنم، یکیش همین کتاب خوشه‌های خشمه. پس اگه از این کتاب خوشتون اومد و دوست دارین بدونین که برای قهرمان‌های داستان ما چه اتفاقی میفته، بریم به کتابخونه و این کتاب زیبا رو امانت بگیرین. پس پیش به سوی کتابخونه.